شاید اسم هواپیماهای زیادی رو شنیدین، اما این یکی میتونه یه شهر رو تو خودش جا بده و به حرکت در بیاره. هواپیمایی که با وجود توقف تولیدش هنوزم پابرجاست و در حال خدمته. ایرباس A380 هواپیمای مسافربری غول‌پیکر که دارای 4 موتور و 2 طبقه است. این هواپیما توسط شرکت ایرباس طراحی و ساخته شده. اون بزرگترین هواپیمای مسافربری تو کل جهان به شمار میره. ساخت ایرباس A380 از سال 1996 میلادی با پروژه‌ای به نام A3XX آغاز شد و از 1998 میلادی به نام کنونی A380 شناخته شد. اولین پرواز آزمایشی اون تو 27 آوریل 2005 میلادی از تولوز فرانسه بود. 2 سال بعد از اون تو 25 اکتبر 2007 میلادی اولین پرواز بازرگانی اون از سنگاپور به سیدنی برای شرکت هواپیمایی سنگاپور انجام شد. ایرباس A380 توانایی جابجایی تعداد شمار زیادی مسافر رو داره و کاربرد اون تو سفرهای بین المللی و مسافتهای طولانیه. تعداد صندلی اندازه استاندارد اون با 3 کلاس مسافربری بیش از 525 نفر و برد اون 8000 مایل دریاییه. تو مدل هایی که تنها دارای یک کلاس اقتصادی هستن، این گنجایش تا 853 نفر قابل گسترشه. علی‌رغم اندازه بزرگ این هواپیما A380 بر اساس اندازه های معمول و استوانه شکل مثل بوئینگ 747 ساخته شده و بدنه اون تنها یک مقدار از بوئینگ 747 پهن‌تره. تو نمای ظاهری A380 دارای بالهایی که تو بخش پایین بدن نصب شدن و کمی متمایل به عقب هستن و 4 نقطه برای اتصال موتور به اونا پیش بینی شده. بخش عرابه فرود هواپیما 22 چرخ داره که شیوه جایگذاری اونا مثل چرخ‌های بوئینگ 747 و بوئینگ 777. این نوع طراحی تو بخش عرابه فرود با بیشتر باندهای فرود تو فرودگاه‌های بزرگ سازگاری داره. با وجود مساحت زیاد بالهای هواپیما تو بیشتر فرودگاه‌های بزرگ با باند پهن، 2 هواپیمای A380 میتونن از کنار هم عبور کنن. وزن ایرباس A380 تو حالت عادی نزدیک به 277 تن بوده و توانایی تیک آف زدن یا همون برخاستن از روی زمین با حداکثر وزنی حدود 560 تنه. حجم باک اون 320,000 لیتر سوخت رو داشته که برد کافی برای طی مسافت‌های خیلی طولانی رو به اون میداد. برای ایرباس A380 2 پیشرانه جت با قدرت تولیدی متفاوت در نظر گرفته شده. یکیش موتور رولز رویس ترن 900 با حداکثر قدرت پیشرانه 80,000 و اون یکی موتور انجین آلیانس جی پی 70,000 با حداکثر نیروی 75,000. حداکثر سرعت ایرباس A380 حدود 1100 کیلومتر در ساعت بوده و سرعت پرواز اون حدود 902 کیلومتر در ساعت یکی از سریعترین هواپیماهای مسافربری جهان به حساب میاد. این هواپیما هنگام فرود سرعتی حدود 256 کیلومتر در ساعت رو داره. 22 تایر بسیار با کیفیت خاص این هواپیما ساخت شرکت BF گودریچ آمریکا بوده که وظیفه حفظ تعادل و حرکت بزرگترین هواپیماهای مسافربری جهان رو روی زمین به عهده داره. این هواپیما برای حمل مسافر به تعداد زیاد و به مقاصد دوردست ساخته شده و تو بیشترین حالت توانایی طی مسافتی حدود 15,000 مایل برابر با 24,000 کیلومتر با ظرفیت کامل مسافرها رو داره. هرچند A380 توانایی اوجگیری تا ارتفاع 42,000 پایی که چیزی حدود 12.8 کیلومتری رو داشته، اما میزان ارتفاع پرواز اون حدود 35,000 پا یا 10.7 کیلومتره. ایرباس A380 توانایی حمل مسافر تو 4 کلاس مختلف رو داره. ظرفیت اون تو حالت تک کلاس اکونومی 853 نفر که میشه 538 نفر طبقه اول و 315 نفر طبقه دوم داره. اما نمونه جدیدتری از این جت مسافربری قرار به زودی راهی آسمون بشه که توانایی حمل تا 960 مسافر رو داره.
A380 دارای 220 پنجره و 16 درب خروجیه. اینکه ایرباس A380 دیگه تولید نمیشه به این معنا نیست که دیگه توسط شرکت‌های هواپیمایی مورد استفاده قرار نگیره. شرکت‌هایی که تو گذشته این هواپیماها رو سفارش دادن هنوز هم از A380 برای پروازهای طلایی مثل دبی، لندن و لس آنجلس و غیره استفاده میکنن. اما ما بین اینا تعدادی از شرکت‌ها A380 رو بازنشسته کردن. اما پایان عمر ایرباس A380 چه زمانی فرا میرسه؟ بزرگترین مالک این هواپیماهای عظیم الجثه، هواپیمای امارات، در حال حاضر برنامه‌ای رو اجرا کرده که بر اساس اون تو 15 سال آینده A380 رو از لاین پرواز خارج کنه. پیرترین A380 حتی هنوز 20 سالش هم نشده. بنابراین هنوز فرصت‌های زیادی برای پرواز با این هواپیماهای غول‌پیکر باقی مونده. سال 2021 میلادی شرکت ایرباس ساخت بزرگترین هواپیماهای جهان رو به دلیل فروش کمتر از انتظار متوقف کرد و آخرین مشتری این هواپیما امارات بود. و اما بریم سراغ تاریخچه این هواپیما. بعد از گذشت بیش از 20 سال از ورود هواپیماهای موفق بوئینگ 747 به خدمت، نیاز به ساخت هواپیمایی تازه‌تر و بروزتر احساس می‌شد که از پیشرفت‌های عمده تو فناوری طراحی، مواد و روش‌های تازه ساخت استفاده بشه. در اوایل دهه 1990 میلادی شرکت‌های هواپیماسازی ایرباس با طرح A3XX و بوئینگ با طرح 747X و مکدانلد داگلاس با طرح MD-12 فعالیت خودشونو برای ورود به این بازار آغاز کردند. مکدانلد داگلاس شرکت هوافضایی آمریکایی بود که تو گذشته مهمترین شرکت تو حوزه صنایع هوافضایی و تولید تجهیزات نظامی تو ایالات متحده محسوب میشد. این شرکت تو سال 1967 در پی اقدام شرکت مکدانل و شرکت هواپیماسازی داگلاس تأسیس شد. طرح MD-12 بعد از مدتی به علت شکست تو بازاریابی توسط مکدانلد داگلاس کنار گذاشته شد و پس از خریده شدن این شرکت توسط بوئینگ تو سال 1997 میلادی عملاً مکدانلد داگلاس از دوره رقابت‌ها خارج شد. هدف شرکت ایرباس برای پروژه A3XX ابتدا تولید هواپیمای غول‌پیکر تازه‌ای بود که هزینه عملیاتی اون 15% از هزینه عملیاتی بوئینگ 747 کمتر باشه. تو همین حال طرح 747X شرکت بوئینگ برای رقابت با ایرباس تغییر هواپیمای 747 مدل 400 برای افزایش ظرفیت مسافر و کاهش هزینه‌های عملیاتی بشه. اما بوئینگ نتونست توجه شرکت‌های هواپیمایی رو به سرمایه‌گذاری جلب کنه و تو سال 2001 میلادی طرح 747 رو کنار گذاشت. در دهه 1990 شرکت ایرباس رو وادار کرد که طرح A3XX رو به شیوهی تغییر بده که هزینه‌های عملیاتی اون تا 20% کمتر از هزینه‌های عملیاتی بوئینگ 747 باشه تا شرکت‌های هواپیمایی رو به سرمایه‌گذاری تشویق کنه. طرح نهایی ایرباس منجر به ساخت اولین هواپیماهای مسافربری کاملا دو طبقه شد. این هواپیما همچنین از برتری‌هایی چون کاهش چشمگیر مصرف سوخت، استفاده از فناوری‌های تازه تو ساخت مواد کامپوزیت، پیشرانه‌های مدرن و کاهش هزینه‌های نگهداری نسبت به هر صندلی برخوردار بود. طرح A3XX در نهایت به A380 تغییر اسم داد. این هواپیما تو سال 2002 میلادی وارد مرحله تولید و ساخت اولین نمونه بازرگانی هواپیمای ایرباس A380 از سال 2004 آغاز شد. اولین پرواز این هواپیما با موتورهای رولز رویس لیمیتد انجام شد و از اواخر سال 2007 وارد خدمت ناوگان هوایی شرکت هواپیمایی سنگاپور و بقیه شرکت‌های سفارش دهنده شد. هواپیمای A380 دارای کابین خلبان شیشه‌ای و مشابه سایر مدل‌های ایرباسه. اندازه صفحه‌های نمایشگر اطلاعات بین 15 تا 20 سانتی متر یا 6 تا 8 اینچه و تمام ابزارهای ناوبری تمام اتوماتیک هستند.
کابین خلبان ایرباس A380 دارای دوربین نمایش هواپیما از بیرون، صفحه کلید و دارای سیستم پیشرفته ناوبری و جهتیابیه. بیشتر فرودگاه‌ها باید عبور مسافرین و بارها را افزایش بدن تا بتونن شمار زیاد مسافران A380 و بار اونا رو جابجا کنن. بنابراین شمار زیادی از فرودگاه‌های مهم جهان باید میلیون‌ها دلار سرمایه گذاری جهت این بهبودسازی انجام بدن تا امکان فرود A380 فراهم بشه. اما مشکلات تأمین بودجه برای این بهینه‌سازی‌ها تو برخی فرودگاه‌ها یک مشکل بسیار جدی برای کاربران A380 پدید آورد. با توجه به اینکه همه زیرساخت‌های لازم پیش از فرود ایرباس 380 باید توی فرودگاه‌ها فراهم شده باشه، فرودگاه امام خمینی تهران تو خبری که 7 مهر 93 منتشر شد تونست 42مین فرودگاه جهان تو پذیرش این هواپیما باشه. فرودگاه آبادان که با استانداردی بین‌المللی ساخته شده میتونه مقصدی برای این هواپیما باشه، اما بعد از جنگ پروازهای این فرودگاه با تعداد مسافر بسیار کمی انجام میشد. کابین و بخش‌های کنترل پرواز A380 شباهت زیادی به مدل‌های A330 و A340 داره. بنابراین خلبانان مدل‌های پیشین ایرباس با اندکی آموزش به راحتی میتونن به کابین هواپیماهای ایرباس قدم بردارن. از این گذشته کابین هدایت هواپیما تو مکانی بین طبقه فوقانی و طبقه اصلی واقع شده و تو ارتفاعی قرار گرفته که برای خلبانان قابل قیاس با هواپیماهای کوچیک‌تره. اکثر مسافرایی که تو این هواپیما سفر داشتن میگفتن که حسابی از پروازشون راضی بودن. حتی با شلوغی و جمعیت زیادش از پرواز و سفر خودشون لذت می‌بردن. شما چی؟ اگر تجربه سفر از هر هواپیمایی دارین این زیر برامون کامنت کنین.